شرکت ماینلب استرالیا. تا آخر این ویدیو با من باشید و ما رو فالو کنید. خب دوستان، همینطور که میبینید روی صفحه گزینه‌های خیلی زیادی ما برای تنظیمات اکسترا پرو مثل سیستمی مثل مانتیکور یا دئوس 2 نداریم. یک سری تنظیمات خیلی ساده داره این سیستم که همینا رو به درستی انجام بدید قطعا توی کار میتونید با این سیستم موفق باشید. اولین تنظیماتی که ما داریم بحث نوع مودیه که میخوایم انتخاب بکنیم. مود دستگاه رو ما طبق جایی که کار میکنیم انتخاب میکنیم. دستگاه 6 تا مود داره برای ما. ببینید اولین مود حالت یک پارک جنگله که این برای جایی مثل شمال بیشتر کاربرد داره. مود دومی که داریم حالت مزرعه است یا کاوش عمومی که ما معمولا از این مود استفاده میکنیم که این هم 2 تا داره که هر 2 تا رو میتونیم برای خودمون شخصی سازی بکنیم و سومی هم که برای ساحله. ببینید هرتز و کیلوهرتز دستگاه توی هر کدوم از اینا متفاوته. برای ساحل خود دستگاه به صورت پیشفرض 8 رو در نظر گرفته و هرتز دستگاه تغییر نمیکنه. این دکمه ببینید دکمه هرتز دستگاه تغییر نمیکنه روی مود ساحل، اما روی بقیه مودها میتونیم اون رو 5 10 یا 15 تغییر بدیم. بخوایم دکمه ها رو از بالا براتون توضیح بدم، این مثبت و منفی برای کم و زیاد کردن قدرت دستگاه است. سنسیویتی یا حساسیت دستگاه. ببینید ما اینجا برای اینکه آموزش اکسترا پرو از شرکت ماینلب استرالیا. تا آخر این ویدیو با من باشید و ما رو فالو کنید. خب دوستان، همینطور که میبینید روی صفحه گزینه‌های خیلی زیادی ما برای تنظیمات اکسترا پرو مثل سیستمی مثل مانتیکور یا دئوس 2 نداریم. یک سری تنظیمات خیلی ساده داره این سیستم که همینا رو به درستی انجام بدید قطعا توی کار میتونید با این سیستم موفق باشید. اولین تنظیماتی که ما داریم بحث نوع مودیه که میخوایم انتخاب بکنیم. مود دستگاه رو ما طبق جایی که کار میکنیم انتخاب میکنیم. دستگاه 6 تا مود داره برای ما. ببینید اولین مود حالت یک پارک جنگله که این برای جایی مثل شمال بیشتر کاربرد داره. مود دومی که داریم حالت گزینه آل متاله که با زدن این دکمه تفکیک های ما اون بالا ببینید هیچ کدوم از تفکیک های ما دیگه عمل نمیکنه. آل متاله و تمام فلزات رو برای ما میگیره. و این گزینه هم که این وسطه این دکمه برای پین پوینتر گرفتن هدف توی مرکز لوپ. بیایم به تنظیمات دستگاه. دوستان این رو بازم میگم، دستگاه اکسترا پرو تنظیمات پیچیده‌ای نداره. یک تنظیم رو درست بزنید توی مودهای مختلف برای خودتون شخصی سازی بکنید و توی کار عوض کنید. کلا 6 7 تا تنظیمات داره. اولین چیزی که ما داریم برای بالانس دستگاهه. ما وقتی گزینه چرخدنده و تنظیمات رو دکمه رو میزنیم، اولین گزینه‌ای که برای ما میاد این بحث بالانسه که با یک بار زدن دکمه مثبت